صلى الله عليك يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمم سيدنا الغريب ومولانا المظلوم شهيد كربلاء السلام عليك وعلى أخيك أبا الفضل العباس وعلى أختك الحوراء زينب وعلى جميع المستشهدين بين يديك فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما فلعن الله من حال بينكم وبين ماء الفرات وقاس غيركم بكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أبا رب بارد چه خون که دیده چه سن روز و شب چرا از غم کدام غم غم سلطان کربلا ارث الحسین بر حسین مرثیه بخوان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علينا بحكام يقومون مقامه لو كان حاضرا في المكان ولعنة الله على أعدائهم لا سيما فلان وفلان السلام عليك يا بقية الله أشهد أنك حي لا تموت حتى تبطل الجبت والطاغوت هر السلام أداب احترام خدمة همه شما عزيزان بيننده ودارم هر جكاسي تحت ظل عنايات مقام بقية الله عجل الله تعالى فرج الشريف أوقات أيام كام همه شما بوده باشد با برنامه تكي بين الحرمين از برج مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام در خدمت همه شما عزیزان هستیم همانطور که میدانید عزیزانی که برنامه را پیگیری میکنند و مطالب گذشته را میدانند مبحث ما حول مقتل آقا سید الشهدا روح الفدا رسید به این فرازی که در برهه ای از زمان حضرت عقیله بنی هاشم کعبة الرضایا آیت من آیات الله زینب کبرا صلوات الله علیها به دوش کشیدن آن تکالیفی که ولی زمان یعنی زین العباد صلوات الله علیه به ذمه داشتند. این که عرض می کنم تکلیف نه این باشد که کسی گمان کند که مکلف است امام به تکلیفی که بالا دستی خدای نکرده یا آمری غیر حق در نظر بگیرد. خیر، این تکلیف از باب زیغ خناق لفظ است که عرض می کنم و خود حضرتش از باب رحمت بر خودش واجب می کند، همان گونه که خداوند علی علا بر خودش رحمت را واجب گردانده است. به هر عنوان عقیله بنی هاشم صلوات الله علیها بعضی از شؤون را به عهده گرفته بودند که مرحوم کمری اینجا حاشیه ای دارد تحت عنوان رمز 77 که با هم مطالعه می کنیم. پس از شهادت امام حسین علیه السلام بنی امیه کاملا بر اوضاع حکومت اسلامی مسلط شدند و پنجه آنها به خون آل محمد علیه السلام آلوده شد و به هیچ کس ترحم نمی کردند و هیچ ملاحظه ای نداشتند. دیگر تمام صدها شکسته بود، یعنی آنچه که نباید اتفاق بیفتد اتفاق افتاده بود و سید الشهدا روح الفدا و اصحاب او را به شهادت رساندند بنی امیه که سردمدار ایشان یزید ابن معاویه لعنت الله علیه و علی ابیه و علی جده و علی عامه تمام اطرافیانش ملعونن به حکم قاطبه‌ای که در زیارت عاشورا میخوانید شما زوار آقا سید الشهدا روح الفدا هر وقت در مقام و شأن زیارت سید الشهدا برمیآیید. قطعاً اهل معرفت، اهل خبره، کسانی که
نانخور دستگاه سید الشهدا روح الله الفدا هستند. شما عزیزان را عرض می‌کنم، کسانی که قلب در گروی کربلا یا آقا ابی عبدالله روح الله الفدا دارند، زیارت عاشورا را ترک نمی‌کنند، حداقل روزی یک مرتبه قرائت می‌کنند. آنجا قاطبه را لعن می‌کنی، این گونه که از حقیر عرض می‌کنم و لعن می‌کنم، جهتش همان عبارت قاطبه است. شاید کسی از شما بگوید، الان قلب‌تر هم بحثش را گذرانده ایم، شاید کسی بگوید که بودند در بنی امیه کسانی که اهل صلاح بودند، مرحوم فاضل دربندی اعلی الله درجاته و دیگر از بزرگان علما این مطلب را می آورند، بحث می کنند و نهایت و خلاص کلام این که آنها موضوعا خارج می شوند از بنی امیه، همان گونه که محمد ابن ابی بکر را امیر عوالم امیر المؤمنین موضوعا خارج کردند، فرمود به او بگویید محمد ابن علی از حواریون امیر عوالم امیر المؤمنین روحی له الفداس محمد رضوان الله تعالی علیه. خب دیگه اون کاری که نباید بشه شد، حتی اگر مراجعه در وصیت معاویه علیه الهاویه داشته باشید میبینید که معاویه نیز به یزید سفارش میکند مبادا قرابت حسین از جدش رسول خدا را فراموش کنی، متعرض ابی عبدالله نشوی. اینجا دو قول موجود است، یعنی محققین و اهل تاریخ، کسانی که با شیمه و روش بنی امیه خاصتا معاویه صاحب کید، معاویه صاحب نکرا، معاویه مکار به فرمایش امیر عوالم امیر المؤمنین، کسانی که با خلق و خو و آداب معاویه آشنا هستند، دو نظریه دارن. یک، اینکه میگوین معاویه نگران بود چون میدانست با ریخته شدن خون سید الشهدا روح الله الفدا اسباب بنی امیه متزلزل میشود، دوام پیدا نمی کند، حکمرانی و سلطنت بنی امیه، غصب خلافت بنی امیه دوام پیدا نمی کند. یکی این مطلب است. مطلب دیگر و نظریه دیگری که موجود است این است که معاویه می دانست یزید فرزندش به شدت اهل لجاجت است، یعنی این که معاویه خودش غرض داشت و تصمیم داشت که سید الشهدا روح الله الفدا ابی عبدالله را به قتل برساند. می دانست که اگر به یزید بگوید مراعات او کن، یزید عکس کلام او را انجام می دهد، لذالک این گونه وصیت کرده است. خب دو نظریه است که موجود است و هر دو قابل اعتنا است و آن کسانی که قائل به این نظریات هستند، کسانی هستند که صاحب تحقیق و تجربه هستند. ربما کسی با تحقیقاتی که دارد میپذیرد نظریه ای را، ربما رد میکند، جای نقاشی نیست. مطالبی است که موجود است عرض میکنم خدمت شما، چون کسان دیگری که در وصیت معاویه آمدند، مانند عبدالله زبیر، مانند عبدالله عمر، مانند عبدالرحمن ابن ابوبکر، بعضی گفتن عبدالله ابن ابوبکر، نه عبدالرحمن قول اصح هست، چند روز پیش هم دیدم چهار عبدالله را گفتن، کسی نقل میکرد و چهار عبدالله را سفار، نه این عبدالرحمن است. اینها را با سفارشاتی که معاویه کرده است در وصیتش به یزید میبینیم که علی ظاهر راجبان کسانی که گفته است بلا فاصله آنها را بکش، یا آن کسانی که او را رها کن، او اهل ریا و زهد است، گوشه مسجدی بنشیند، اینها معلوم میکند که نظرات معاویه سیاس، کسی که صاحب اینقدر خدعه و نیرنگ است، نیرنگ های عجیب و غریب، قدری نظریه دوم را تقویت میکند که معاویه لعنت الله علیه میخواست که سید الشهدا به قتل برسد. به هر عنوان آنچه نباید بشود شد، لذالک دیگه بنی امیه استحیایی نداشتند، از هیچ چیزی ابا نمی کردند، هیچ ظلمی را فروگذار نمی کردند، چه اشیاخشان، بزرگان ایشان، چه کسانی که اتباع ایشان بودند، یعنی تحت پرچم یزید هر خلافی صورت میگره. خب این مثالی است بسیار بسیار معروف که الناس علی دین ملوک هم، وقتی کسی بزرگی در قریه‌ای، در شهری، در بلدی، در مملکتی اهل خلاف شود، اتباع او نیز بی‌پرده‌تر
خلاف انجام میدن. وقتی که با آنها بگویید چگونه اید که انقدر بی حیا و بی مرز و حد و مبالات شده اید، اشاره میکنند و استدلال به کار بزرگتر خودشان. این مسئله است که در امثله در بین فرهنگ های مختلف موجود است. به هر عنوان، هر که هر کاری از دست او می آمد تحت بیرق یزید ابن معاویه یعنی بنو امیه انجام می داد. مثال های بسیار بزرگ آن، یعنی اتفاقات زیادی، ولی مثال های بزرگ آن بعد از قتل سید الشهدا، واقعی حره به آتش کشیدن بیت الله کعبه و امور این گونه، مثال های کوچکتر هم الی ما شاء الله هست. یعنی عمال یزید ابن معاویه، حکامی که او مشخص کرده بود برای بلاد، به حالت نجاست خورده مست لایعقل به محراب نماز می ایستادند و مردم به آنها اقتدا می کردند. اوضاع بسیار بد بوده است. وقتی که برای ابو قیس اون بوزینهی که انیس یزید بود، وقتی که سوار مرکبش کرد و افتاد، فاتحه گرفت، مجلس ختم برای میمون خودش گرفت. ببینیم این برنامه رو. مانوس شده این دل با بیرق و پرچم، تو راه نجاتی ای ماه محرم، هم تا به ابد عاشق این بیرق و مشمیم، از روز ازل هم سفر نال و عشقیم، با دیده گریان، با دیده گریان، گوییم حسین جان، لبک حسین یا حسین شاه شهیدان، لبیک حسین یا حسین مانوس شده این دل با بیرق و پرچم، تو راه نجاتی ای ماه محرم. صلوات الله علیک مولا یا ابا عبدالله. عرض میکردیم خدمت شما، از هیچ کاری محابا نداشتند. ای وای از وقتی که انسان به این مرتبه برسد، یعنی تمام مرزها، تمام ممیزها، تمام تمیزها بین او و بهائم برداشته شود. ان الانسان لیطغى ان رآه استغنا و عبارات بسیار بسیار نورانی کلام الله مجید و روایات حضرات آل الله صلوات الله علیه وسلم در شناخت هویت انسان که اگر چه شود به کجا کشیده می شود. زیباست گاهی اینا را مطالعه کنید، ببینید که حضرات آل الله در بالاترین مطالب علمیه روانشناسی امروز که بزرگان دیگر بلاد به آن ادعا دارن، حضرات آل الله صلوات الله علیه وسلم چه مطالبی دارند. مشکل این است که ما گاهن آنچه که ذخیره خود است رها میکنیم و نگاه به دهان دیگران باز میکنیم. این عیب است، این عیب است که انسان به دارایی خودش نگاه نکند و آنچه که دیگران دارند برای او مایه غبطه شود. اتفاق که افتاده است در بعضی از مجامع علمیه میبینیم. بهترین کتاب از نظر سطح علمی در آن فنی که مورد تحصیل است کنار گذاشته می شود و کتابی که واقعا اصلا پر از خلل است، یعنی در ابتداییات آن مطلب، آن علم، آن کتاب بسیار اشکالات و نظریات مخالف و مقابل هست،
باز حائز اهمیت قرار میگیرد. علما داد زده اند، نوشتند، مقاله ها رد کردند، آقا این شخص مورد اعتماد نیست، این هم خلل های مطالبش. باز میبینیم او را به عنوان یک سمبل معرفی میکنند، یک شخصیت قابل احترام. خب این نشان میدهد که دستی در کار است، دستی در کار است که تو را از آنچه که داری دور کند و خود او استفاده از در و گوهری که از آن توست داشته باشد و همان را دوباره به تو بفروشد. امیدوارم که نگاهمون باز شد. حالا گاه خوب است که انسان مطالعه کند، ببیند آن روایات، آن آیاتی که راجع به شخصیت انسان، پردازشی که به روحیات انسان داشته است، در نگاه روایات به ذرس قاطع عرض میکنم، ابعادی از شناخت انسان در روایات هست که هنوز علم روز به آن نرسیده است. برای مثال عرض کنم یک نکته ای و رد شیم، چون موضوع برنامه نیست، فقط من باب شاهد عرض کنم مطلب را. تا حال همه ما میدانستیم که حواس پنجگانه است. حواس پنجگانه راجع به آن صحبت را، حواس ظاهریه و حواس باطنیه نیز پنجگانه است. الان زمزمه ها و مقالات علمیه راجع به آن نوشته می شود که خیر، حواس انسانی بیش از 5 تاست، بعضی حواس دیگر را درک می کنند. خب بگذاریم. بنی امیه ترحم به هیچ کس نداشتند و هیچ ملاحظه ای نداشتند. امام چهارم علیه السلام که حجت بر حق عصر بود، به وضع کرامت آسایی از حادثه کربلا جان به در و در مدینه در نهایت تقیه و خودداری به سر می برد و چون مراجعاتی از شیعیان بوده که جواب آنها از نظر شرح تکالیف لازم بوده، حضرت زینب نیابت در تبلیغات و مراجعات امامت را داشت. متن مرحوم کمرعی در حاشیه کتاب نفس المهموم شیخ عباس قمی اعلی الله درجاته را عرض می کنم. و از این حدیث مقام بزرگی برای آن مخدره به دست می آید و دلالت دارد که زن استعداد ترقی تا مقام نیابت تبلیغی از طرف امام زمان را دارد. جامعه نسوان، جامعه مخدرات، جامعه اهل ستر که عظمت آنها این است که در ستر باشند، جایگاه تا مقام تبلیغی عن امام را دارند، به نیابت از امام بتوانند در مرتبه تبلیغ باشند. کلمه تبلیغ قید بسیار مهمی است در این جمله، برای همین چند بار تکرار کردم، برای تبلیغ. خب حضرت سجاد زین العباد صلوات الله علیه در تقیه شدید به سر می بردند. میبینیم که معارفی که از حضرت زین العباد صلوات الله علیه اکنون در دست ما رسیده است در قالب چیست؟ دعا. صحیفه مبارکه سجادیه که آهسته بگویم دشمنان نشنوند، در بین ما غریب است، پرداخته شده، تفسیر شده، کتابها نوشته شده، بعضی از دعاهای آن به شدت گره گشاست، یعنی شاه کلید است در حوائج و مشکلات. این را میدانید، عرض میکنم تأکیدن که باز مراجعه کنید، ولی آنگونه که بایسته است حقیر خودم را عرض میکنم نپرداخته این به صحیفه مبارکه سجادیه که به زبور آل هاشم معروف است. خب حضرت زین العباد صلوات الله علیه در قالب ادعیه معارف را فرموده است. معارف و معلوماتی که باز برمیگردیم به مطالبی که چند دقیقه قبل عرض کردم، مطالب و معلوماتی که حتی در علم پزشکی امروز نیز به کار آمده است، کشفیاتی داشتن. حال مفصل مقالاتش موجوده، اگر کسی اهل تتبع باشه حتما میبینه. مطالب طب و پزشکی که از صحیفه سجادی استخراج کردند برای دفع چه امراضی از صحیفه سجادی استخراج کردند که میکروب این مرض کجا جمع می شود، مایه تولیدش چیست، اینها در
کلمات زین العباد صلوات الله علیه در قالب دعا. موضوع مطلب من این است، در قالب دعا حضرت می‌فرموده است و کسی اگر تتبع داشته باشد مطالب بیشتری. شاید سوال پیش بیاید که واقعه حره واقعه بسیار بسیار مهمی است و زین العباد صلوات الله علیه در مدینه بودند. واقعه حره واقعی است که 80 نفر از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله در آن کشته شدند. واقعه حره واقعی است که 700 نفر از حفاظ قرآن، کسانی که قرآن در سینه داشتند، قرآن حفظ بودند در زمانی که کتابت به شدت سخت بوده است و کتاب آنقدر در دست مردم نبوده است، حفظ بودن قرآن بسیار مسئله مهمی است. 700 نفر از حفاظ قرآن را کشتند به دستور یزید. زین العباد و بنی هاشم در آن واقعه حره چگونه نجات پیدا کردن؟ جواب مختصر این است که حضرتش دخالت در این شورش نکردند، چون که مردم مدینه از ظلم یزید بیعت کردند با عبدالله زبیر لعنت الله علیه و علی ابی. با عبدالله زبیر که بیعت کردند، به سرکردگی عبدالله ابن حنزله رفتن و والی مدینه را، کسی که از طرف یزید ابن معاویه کارگزار بود در مدینه، حاکم مدینه اموی بود دیگر، او را عزلش کردند با افراد اطرافش که تقریبا 1000 نفر بودن. اینها تمام در خانه مروان حکم لعنت الله علیه، اصلا جل خباست، خباست در خباست، اونجا پناه بردن. ولی زین العباد صلوات الله علیه در این شورش اصلا شرکت نکردن، بنی هاشم شرکت نکردن و حضرتش به طائف رفتن و دولت وقت هم میدانست که زین العباد اصلا دخالت در این مطلب ندارن، بنی هاشم اصلا دخالت در این شورش مردم مدینه نداشتن، چون عیون جواسیس کسانی که مخبر بودن، اینها دور خانه حضرت رفت و آمد حضرت، بنی هاشم تمام اینها رو رصد میکردن و از دیرباز بوده این مسئله، کسانی میگذاشتن که مخبر باشه و میدانست حکومت که حضرت سجاد زین العباد صلوات الله علیه و بنی هاشم علیه السلام در این مسئله دخالتی ندارن. لذا حضرت اهل و عیال رو برداشتن به نقل به طائف رفتن و نقطه امنی فراهم کردن برای خانواده خیش و خودشان. نقطه هم اینقدر امن بود که مروان پلید، مروان حکم نزد حضرت رفت و خانواده خودش را، زن و بچه خودش را به حضرت سپرشون. میدونست وقتی حسین ابن نمیر وارد شه در مدینه، اون مصرف که اسمش مسلم ابن عقبه بوده، اینا رو گفتیم قبلا، مسلم ابن عقبه بود، از بس خون ریخت تاریخ به اون مصرف گفت، اسراف در خون ریزی کرد در واقع حره. زن و بچه خودش رو زین العباد گفتن تو نه، تو خبیث نه، یادمون نمیرود چه کرده ای، تو داخل نشو، ولی زن و بچه‌ت بیاین برون با اهل حرم ما در گوشه امنی باشن. لذلك حضرت زین العباد صلوات الله علیه باز از واقع حره نیز کنار بودن. در این برهه ها حضرت عقیله بنی هاشم زمام را در دست گرفته بودند. و عجل فی فرج مولانا صاحب العصر و الزمان، هر جا هستید محضر علی ابن موسی رضا علیه آلاف و تحیت و ثنا صلوات خط کنید. یا علی مدد خدا. رزيت كربلا وصوت العقيلة تجول مخاطري ودمعي ياسينة حراير كربلا حزن الفواطم تدور الهضيمه